السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در سوره ضحی، سوره ضحی 11 آیت دارد و این سوره مکی هست. در اینجا پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم بسیار قدر مرتبهش ذکر شدگی هست، از جمله که سبب نزولش بعضی مفسرین میفرماید که به چه سبب این نزول شدگی است. در حالتی که پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم 2 روز یعنی که 3 روز با اونها آیت نازل نشیدند و زنکه‌ای که نامش ام جمیل میگفتنشه، ام جمیل زنی ابی لهب بدن، اون آمدن پیش پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم گفتن که یعنی که پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم فکر میکردن که ساحر هست و تهمت میکردن و میگفتن که تو به شیطان ها علاقه داشتی، مدت 2 روز یا 3 روز شد شیطان تو را ترک کردگی باشد. اعوذ بالله. اما ام جمیل بسیار زنکه کافره سخت بود، شوهرش همچنین بسیار مبارزه به اسلام بردگی هستند. در اینجا الله پاک همین سوره والضحی را میگن نازل کرده بود. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، والضحى والليل اذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. تا همین جوره آیاتی که هست برای پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم گفته است از الله پاکی. الله پاک قسم خورده است، قسم به ضحی، قسم به ضحی گفته. ضحی وقتی چاشت میگن، نماز ضحی شندگی باشد، وقتی یعنی که روز و وقتی چاشت. و قسم دیم آیتش و لیلی اذا سجى، و شب هر گاهی چکند آرام بگیرد. در اینجا میگن که سجى به معنای که سجى البحر میگن، مثلا که آبی بحر آرام گرفت، یعنی که آرام بگیرد شب. و بعضی ها گفتن که مرادش که آرام بگیرد یعنی که شب دنیا را فرا بگیرد، بپوشاند دنیا را. چه خیلی که یک نفر لباس میپوشد، همین خیل شب میپوشاند دنیا را، هم به معنی آرام گرفتن هم به معنی پوشاندن شب میشه. ما ودعك ربك، ما ودعك ربك گفته اینی که پروردگار تو را چی کرده است؟ ترک نکرده است، تو را رها نکرده است. و ما قلى، قلى به معنی که غضب سخت میگوین. الله پاک تو را ترک هم نکرده است و ما قال و غضب هم نکرده است بالای تو که اینه که زیق شوی تو. یک روزه که 2 روزه که زیادتر که آیت نازل نشید، ما با اون تو را مثلا ترک نکرده استیم و بالای تو غضب هم نکرده استیم. وللآخره گفته البته آخرت، مرادش این است که البته آخرت یعنی که آخری کاری تو، البته آخرت خیر لک، بهتر است برای تو، من الاولا گفته اولا دنیا در نظر رو از اول کرده. و هم خود پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم گفتند که اللهم لا عیش الا عیش الاخره، پروردگارا نیست این که عیش این دنیا قدر اهمیت نیست مگر عیش آخرت است و طلب داریم و میخواهیم. ولسوف یعطیک ربک فترضی، ولسوف یعطیک گفته و البته زود است که میدهد پروردگار تو را، ربک گفته پروردگار تو، فترضی پس تو راضی میشوی. در اینجا چی است که پروردگار میدهد بر پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم راضی میشود؟ در آخرت از ثواب زیاد میدهدش و کرامتش و شفاعتش و غیر دیگر چیزهایی که الله پاک میدهد، اون نبی صلی الله علیه و سلم، اون پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم راضی میشود. و در یک حدیث دیگری که مسلم روایت کرده است والله اعلم که پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم بسیار گریه میکردند و حضرت جبرئیل الله پاک فرستاد که برای محمد صلی الله علیه و سلم گریه میکند و پرس چی میخواه، یعنی که الله خودش دانا هست میخواهد که ظاهر کند. پرسی گفت که محمد صلی الله علیه و سلم تو چی میخوای؟ گفت که و برا بگو محمد صلی الله علیه و سلم که خبر بده که من اون قدری که اونا میدهم و اون قدری که در امتهاش مثلا که اونا بگیم شفاعت نصیب میگردونه که او البته راضی میشود. یعنی که الله پاک شفاعت محمد صلی الله علیه و سلم پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم همچنان که نصیبش میکند که اون راضی میشه، یعنی که امتاش شفاعت میکند. هم به همون خاطر گفت ولسوف یعطیک و زود است که میدهد را پروردگار فترضی پس راضی میشه.
در اینجا که هست در این آیت باقی موندهش الله پاک یک چندین چیزها را میگوید که اون پیامبری که مثلا میگه الم یجد که یتیم فآوا، یعنی که میگه آیا نیافت تو را یتیم فآوا پس جایگاه داد به تو. یعنی که پیامبری که مثلا وقتی در بطن مادرشان بودن از دنیا که پدرشان گذشتن و که هست الله پاک بعد اون چی کردن مادرشان نگاه بین به جایگاه آنها بودن و دیگر که هست با بعدی که اون مادرشان از دنیا گذشتن در باباشان ماندن. وقتی که باباشان که از دنیا گذشت در عمکی همون خداشان چی شد جایگاه آنها شد. یعنی که الله پاک تو را رها نکرد، نگاه بینید کرد، یتیم بودی جایگاه داد و نگاه بینی الله دا بودی تو هم وقت کرده. الله پاک به خاطر گفته است که آگاهی نه از جانب الله است. وجدک ضالا فهدا و یافت تو را. اگر کلمه همین ضالا ترجمه کنی این راه گم کرده می شود. ضالا گفته و یافت تو را راه گم کرده. به چی معنا هست؟ الله گمراه نه، پیامبری که مثلا گمراه نبودن. الله چرا خیلی میگه وجدک ضالا فهدا، پس یافت تو را راه گم کرده پس هدایت کرد. مرادش این است که یعنی که تا وقتی که تو را شریعت نفهماندیم، یعنی که احکام شریعت نمیدونستی، در حیرت بودی این طرف باشد و این طرف. اما پیامبری که مثلا شرک کردگی نیستن در حیاتشون، 63 سال که عمر دیدن یگان مراتبه شرک کردگی نیستن. وجدک عائلا فاغنا، اینی که یافت تو را پروردگار. الله پاک خودش گفته است عائلا گفته کم بغل، فاغنا پس بوی کرد تو را. یعنی که پیامبری که مثلا سلام بسیار کم بغل بودن، الله پاک راههای اینا بگیم وی کرده و دیگر که هست بویش ساخت از نعمتی فضل کرم، چه از مال هم دادکشونه و دیگر که زن همسرهای زیاد داد مثلا و پیروای زیاد داد. این همش یک بویگری بسیار نعمتی بزرگ هست. این سه چیزه الله پاک ذکر در اینجا. یکی یتیم یافتیم تو را گفت، دیم که هست راه گم کرده بودی که ما راه نشان دادیم و معرفتی بگیم شریعت به تو آموختیم، و سیم که کم بغل بودی. برای چی این سه چیز رو ذکر کرد؟ یتیم بودن و راه مثلا فهم گم کرده بودن و سیم که از کم بغل. به خاطری که است میگه در سه تا دیگر که وصیت میکنه الله پاکی این چیزها را فراموش نکن که این چیزها بالای خصلت ها بالای تو میاد هر آینه. چی است؟ فاما الیتیم فلا تقهر، یعنی که یتیم بودی پس اما یتیم رو فلا تقهر، دیگر اونا بگیم غضب نکن بالای اون و اونا پس نشمار، ذلیل نشمار. پیامبر گرامی صلی الله خیلی کردگی نیست، اما این عبرت و تربیت برای امتش که همین کارها نکن. ای محمد صلی الله خودت یک یتیم بودی بالای یتیم این کارو نکن. و اما سائله، یعنی که تو در حالی که کم بغل بودی، یعنی که انم خیلی کم بغل که پیش تو میآید، سائل گفته انسانی که میطلبد. فلا تنهر به معنی که به سختی نران. عبارت دفشه گفته بعضی سر میکنه این کار درست نیست. و اما السائل فلا تنهر و اما بنعمت ربک فحدث، و اما بنعمت پروردگار چیه؟ فحدث، کی پس صحبت کنو، سخن بگو. یعنی که فضل الله رو و نعمتی الله که برای بالات هست به نعمت الله شکر کن برای همون. یعنی که اینجا چه در تفسیر الوسی میگوید که یتیم بودی ضالن که راه گم کرده بودی که ما شریعت به تو آموختیم و کم بغل بودی، پس الله پاک چکن شکرانه کن و الله پاک به تو جو منزلت داد و هدایت کرد و با شمارید. این نعمت ها را فراموش نکن که پس این سه نعمتی که از بالای تو، یعنی که انسانی که میپرسد، و اما سائل گفته انسانی که میپرسد چه از شریعت باشد چه از چیزی حاجتش باشد اونها را نران. و انسان وقتی که یتیم باشد میچشد یتیمی رو و فقر رو و این چیزها رو که میچشد، باید اون انسان آگاه باشد که از این چیزها چی دیگرها را معامله خوب کند باید. و دیگر که هست این برای تمام انسان ها از یک از خصلت های بد که یتیم ها قطعی بدرفتاری میکند و مال آنها را میخرد. و دیگر که هست با انسان های طلبنده و حاجت دارها، یا اینکه دیگر که هست انسان های کم بغل پس شماریدن، اینها خصلت های بد هستند. الله پاک از این خصلت ها ما شما نگهبان باشد. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.